سفرگل سعیدова ساکنی 10 ساله ناحیه مومن‌آباد آرزوی پلیس شدن دارد. این هوس کودکانه بر سر سفرگل پس از مرگ فاجعه‌ای پدرش آمد. او می‌خواهد بزرگ و نظامی شود تا گناهکاران مرگ پدرش را پیدا و مجازات کند. داخل میشم اول میخونم داخل میشم بسیار بعد کمی جای کماندیری چیزی در کمر و همه چیز. سفرگل هنوز نمی‌داند که پدرش در حادثه تصادفی در ساختمان نیروگاه راغون هلاک شده است. پدر سفرگل داوود سعیدوف به صفت ترکشگر در شرکت ایرانی صابر در نیروگاه راغون کار میکرد. سال 2012 بود این حادثه شد. شوهرم در راغون کار میکرد، خیلی ترکشگر کار میکرد. اما حالتی کاری ده چه خیلی شد که خیلی امری تقدیر خودش سنگ میغلطه خیلی میچقش. پس از مرگ شوهر زلیخا با 4 دختر نابالغش به خانه برادر آمد و در یک اتاق نیم ویران زندگی میکند. شرکت ایرانی صابر کاردهنده شوهرش برای فرزندان نابالغش هر ماه به هر نفر 300 سامانی نفقه تعیین کرد. اما 15 ماه اخیر با سبب‌های نامعین این نفقه فرزندانش را پرداخت نکرده است. این خیلی تلفن گفتگیم فقط مدامی چی میشه که ایران اومدگی نیست، همون ایران بیایم میگذرونیم پولتونم میگذرونیم تا این روزا اینا 15 میشه نیومدن. زلیخا به خاطر تأمین خود و فرزندان نابالغش گاه در بازار گاه در آشخانه ها هر گونه کار از جمله طبقشویی میکند. کسی دیگر ندارد که در تأمین تربیت فرزندان برایش کمک رساند. زلیخا میگوید هر 4 فرزندش آرزو دارند که بعد ختم مکتب تحصیل را ادامه دهند و صاحب کسب شوند. اما با چنین شرایط مشکل روزگار باور ندارد که این آرزوهای فرزندانش را عملی کند.